شمع‌ها خاموش شدن. آینه ترک خورد و صدای ناله از درون قبر بلند شد. چیزی از پشت سرمون رد شد، اما وقتی برگشتم فقط سایه لرزونش روی دیوار بود. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام، اسم من محسن و 50 سالمه، ولی هنوز وقتی به اون شبی که توی قبرستون گذروندم فکر میکنم مو به تنم سیخ میشه. انگار همون لحظه دوباره جلوی چشمام زنده میشه. داستانی که میخوام براتون تعریف کنم مال وقتیه که 15 سالم بود و توی روستای کوچیک و دور افتاده زندگی میکردم. یه جایی که کوچه هاش خاکی بود، خونه هاش کاهگلی و قدیمی و مردمش ساده ترین چیزا رو تو خونهشون داشتن. دلشونم به چیزای ساده خوش بود. اون روزم مثل هر روز دم غروب با بچه‌های محل جمع شده بودیم و توی کوچه فوتبال بازی میکردیم. توپمون یه توپ پلاستیکی قرمز بود که هر بار محکم شوتش میکردیم یه صدای تق بلندی میداد. همیشه هم چند تا از بزرگترها که از سر کار برمیگشتن دعوامون میکردن که توپمون رو نکوبیم به در و دیوارشون، ولی ما گوش نمیدادیم. اون روز 3 نفر بودیم، من، حمید و جلال. حمید پسری بود قد بلند و لاغر با موهای فرفری که همیشه یه توپ توی دستش بود و میچرخوند. جلیلم یه بچه آروم بود، اما وقتی بحث شیطنت میشد از همه ما جلوتر بود. وسط بازی بودیم که یه نفر دیگه هم بهمون اضافه شد، کسی که باعث شد اون شب بریم قبرستون. ناصر 1 سال از ما بزرگتر بود و یه غرور خاصی داشت، چون پدرش قبرکن روستا بود. همیشه از کارهای باباش داستان تعریف میکرد، چیزایی که گاهی اونقدر وحشتناک بودن که شب خوابمون نمی برد. اون روز ناصر توپ رو گرفت و یه لبخند شیطانی زد و گفت بچه‌ها بیان یه کاری بکنیم که همیشه یادمون بمونه. حمید با کنجکاوی گفت چی؟ ناصر توپ رو انداخت کنار، خاک دستاش تکون داد و یکم صداش آورد پایین، جوری که انگار داشت یه راز بزرگ رو تعریف میکرد. گفت امشب بیاین بریم قبرستون احضار روح کنیم. ما 3 تا یه لحظه به هم نگاه کردیم. تو اون سن جسارت و حماقت خیلی به هم نزدیکن. یه جور کنجکاوی و هیجان توی وجودمون پیچید. جلیل با خنده گفت با چی احضار کنیم؟ ناصر با اطمینان گفت بابام بلده، یه بار خودم دیدم که داشت این کارو میکرد. آینه، شمع، یه چاقو، یه مش نمک. میدونین که چیه؟ میگن که از این چیزا یا وسایل اگه بذاری اونجا روح آزاد میشن و میان دنبالت. حمید گفت دروغ ناصر، داری ما رو میترسونی. اما من و جلیل به هم نگاه کردیم. دروغ یا راست؟ چیزی که ناصر میگفت یه حس ترس توی دلمون انداخت. برنامه که شکل گرفت، نزدیکای غروب وقتی هوا تاریک شد، ناصر دوباره اومد سراغمون. یه ساک کوچیک دستش بود و با هیجان گفت من وسایل رو آماده کردم، شب ساعت 11 جلوی قبرستون میبینمتون. ما هنوز 2 به شک بودیم، ولی نمیخواستیم جلوی ناصر کم بیاریم. هر 3 نفرمون قبول کردیم. قرار شد که ساعت 11 از خونه بزنیم بیرون، یواشکی بریم قبرستون و ببینیم که این احضار روح واقعیه یا نه. اون شب شامو که خوردم دلم یه جوری شد. دل درد شدم، ولی هیجان داشتم، هم ترس. انگار مغزم هی میگفت نرو، اما من گوش نمیدادم. میخواستم که امشب برم، ولی از یه ورم نمیخواستم نرم. تا آخر عمر ناصر و بقیه شاید مسخرمون کنن، ولی من رفتم. ساعت نزدیک 11 شد. گوشمو تیز کردم، همه خواب بودن. آروم از رخت خواب بلند شدم، دمپایامو دستم گرفتم که صدا نکنه و آروم آروم رفتم سمت در. وقتی از خونه زدم بیرون، یه نسیم سرد توی کوچه پیچید. انگار شب یه نقشه هایی برای ما داشت. ماه نصف نیمه تو آسمون می درخشید، ولی پا گذاشتن تو کوچه های روستا اون موقع شب انگار یه دنیای دیگه بود. یه دنیایی که انگار با چیزایی که توی روز می دیدیم فرق داشت. تا به قبرستون برسیم هممون ساکت بودیم، فقط صدای پای آروممون روی خاک، خشخش برگا زیر کفشامون شنیده می شد. انگار یه جور ترس نامری هممونو گرفته بود، اما هیچ کدوم نمیخواستیم که هیچ کدوممون بفهمیم. ناصر جلوتر از همه راه میرفت. ساک وسایل رو توی دستش گرفته بود و با هر قدمی که برمی داشت انگار اعتماد به نفسش بیشتر میشد. به در قبرستون رسیدیم.
یه لحظه واسادیم. جلیل گفت اگه یکی ببینه چی؟ حمید با دستش زد توی سر علی و گفت ترسیدی؟ تو که تا ظهر خیال مشقات بودی. ناصر خم شد و از زیر در نیمه باز رد شد. بقیه‌مونم دنبالش رفتیم. قبرستون بوی خاک میداد. معلوم نبود که اون چراغارم کی روشن کرده. باد آروم توی شاخه‌ها میوزید. لای سنگای قبر صدای نامفهومی بلند شد. هیچ کس دیگه نمیخندید. یه گوشه کنار یه قبر قدیمی که روش هیچ گلی نبود، ناصر واسطاد. روی سنگ قبر اسم یه پیرزن 80 ساله نوشته شده بود که 20 سال پیش مرده بود. ناصر گفت این قبر خوبه، کسی سراغش نمیاد. بعد زانو زد و وسایل از توی ساکش در آورد. یه آینه گرد، 4 تا شمع، یه چاقوی کوچیک و یه مشت نمک. ما 3 تا کمی دورتر واسطاده بودیم و با هم پچ پچ میکردیم. حمید گفت این کارا واقعا جواب میده؟ جلیل با صدای آروم گفت اگه جواب بده چی؟ ناصرم بی‌حوصله نگاهمون کرد و گفت فقط بشینین و ببینین. 4 تا شمع رو روشن کرد و گذاشت دور آینه. بعد با انگشت نمک رو دور قبر ریخت. بعدش هم چاقو رو کنار آینه گذاشت و بعدش با صدای آروم شروع کرد به خوندن یه دعا که معلوم نبود اصلاً از کجا یاد گرفته بود. چیزی که عجیب بود این بود که یه نفر داشت تو گردنمون فوت میکرد از پشت سر. ناصر هنوز داشت دعا میخوند که یهو صدای خشخش برگ از پشت سرمون شنیدیم. هیچ کدوممون تکون نخوردیم. دلم میخواست فقط نفس بکشم ولی جرأت نکردم پشتم رو نگاه کنم. بعدش صداهای پا بیشتر شد. انگار یکی داشت تو قبرستون قدم میزد. آروم ولی مطمئن بودیم. حمید یه نفس کشید و گفت ناصر صدای چی بود؟ ناصر ساکت شد. یه لحظه هیچ کس هیچی نگفت. صدای قدم ها هم قطع شد. جلیل با دستش منو گرفت. دستش سرد بود. آروم گفت شاید سگ باشه. ناصر سرشو تکون داد و گفت نه این یه چیز دیگه است. بعد یه ضربه محکم به صورتش خورد. ضربه از ناکجا بود. ناصر محکم پرت شد عقب. صدای نالش بلند شد. ما 3 تا با وحشت دویدیم سمتش ولی هیچ کیو ندیدیم. انگار یه نیروی نامرئی، اجنه نامرئی با تمام قدرتش زده بود توی صورتش. چشمای ناصر خیلی بدجور کبود شده بود. چشمشو گرفت و گفت بریم زود بریم. ما که تا چند دقیقه پیش فکر میکردیم شجاع‌ترین آدم دنیا هستیم، حالا فقط میخواستیم از اونجا فرار کنیم. شمع رو همونطور روشن ول کردیم و با تمام سرعتی که داشتیم دویدیم سمت در قبرستون. وقتی رسیدیم به کوچه هیچ کدوم جرأت نکردیم حتی یه بار دیگه برگردیم یا پشتمون نگاه کنیم. ناصر دستشو گذاشته بود روی صورتش. یه خط قرمز روی گونه‌هاش افتاده بود و زیر چشمش کبود. انگار که کسی با ناخن کشیده باشه روی صورتش و یک مشت محکم زده باشه توی صورتش. حمید با ترس گفت اون چی بود؟ ناصر با صدایی که حالا دیگه از اون اعتماد به نفس خبری توش نبود گفت نمیدونم ولی امشب دیگه نمیخوام بفهمم. اون شب هر کدوممون به زور خوابیدیم ولی فردا قرار بود اتفاق بدتری برامون بیفته. اون شب هر چقدر که سعی کردم بخوابم نشد. هر بار که چشمامون میبستم حس میکردم که تو همون قبرستون نشستم وسط 4 تا شمع و یه آینه و یه چیزی از پشت سر به هم میخواد ضربه بزنه. با وحشت از خواب میپریدم. هنوز صدای اون ضربه محکم توی گوشام بود که به ناصر خورد. صبح که شد انگار 4 نفرمون به یه چیز آلوده شده بودیم. هیچی بینمون مثل قبل نبود. حمید و جلیل هم مثل من خواب درست حسابی نداشتن. ناصر که دیگه هیچی. از دور که دیدمش معلوم بود داغونه. بعد از ظهر طبق معمول تو کوچه فوتبال بازی میکردیم ولی انگار هیچ کس دل و دماغ نداشت. وقتی توپ میومد طرفمون دیگه مثل قبل دنبالش نمیدویدیم. حتی صدای خنده بچه ها دیگه برامون عجیب شده بود. ناصر از اون طرف که ایستاده بود به ما زل زده بود و بعد اومد جلو و آروم گفت امشب دوباره بریم. هممون یه لحظه سکوت کردیم. زیر چشماش هنوز کبود بود. یه حس ترس و کنجکاوی قاطی شده بود با هم. انگار اون قبرستون یه چیزی از ما رو گرفته بود. ناصر هنوز زیر چشماش واقعا کبود بود. نمیتونستم نگاش کنم ولی درخواست داده بود که دوباره بریم. جلیل با خنده گفت دوباره چرا؟ ناصر یه نگاه عجیب بهمون کرد و گفت چون بابام میگه 5 شنبه شب مرده هاست.
اگه قرار اتفاقی بیفته امشب میفته. ما ساکت موندیم. انگار عقلشو از دست داده بود. ولی یه نیروی عجیبی ما رو به سمت خودش میکشون که هی بریم به سمت قبرستون. حمید گفت اگه امشب چیزی بدتر شد چی؟ ناصر جواب داد نه ترس، ساعت 11 میریم همونجا. از این بدتر که اتفاق نمیفته. قرار شد ساعت 11 بریم همونجا. وقتی شب شد دوباره یواشکی از خونه زدم بیرون. انگار همه چی تکرار شده بود، ولی این بار حس بدتری داشتم. وقتی به قبرستون رسیدم دیدم که یه نفر دیگه هم اونجاست. پدر ناصر، یه مرد لاغر با صورت استخونی و چشمای گل افتاده. لباس قبرکنی تنش بود. بوی خاک و عرق میداد. یه بیلم کنارش افتاده بود. همین که ما رو دید با صدای بم گفت پس بالاخره اومدین؟ به ناصر نگاه کردیم. اونم فقط سر تکون داد و گفت بابام بلده چطور احضار روح کنه. امشب قراره واقعیشو ببینیم. پدرش یه چاقوی زنگ زده از جیبش در آورد و گفت اگه میخواین بدونین کسی که احضار شده واقعیه یا نه، باید یه قطره خون قربانی کنین. اون وقت که روحا خودشونو نشون میدن. با شنیدن این حرف دلم ریخت، بدنم ریش ریش شد. شوخی نبود. جلیلم یه قدم عقب رفت. با ترس گفتم من نمیام. پدر ناصر یه نگاه عمیق به همون انداخت و گفت پس برو، ولی اگه رفتی هیچ وقت نباید برگردی. هیچ کدوممون دیگه جرأت نکردیم چیزی بگیم. پدر ناصر همون قبر پیرزن 80 ساله رو انتخاب کرد. یه بار دیگه آینه و شمع رو چید. بعد چاقو رو به ناصر داد و گفت یه خراش کوچیک فقط برای این که بفهمن ما جدییم بنداز روی دستت. ناصر یه لحظه ترسید، ولی بعد با چاقو روی کف دستش کشید و یه قطره خون چکید روی خاک قبر. بعدش هم هممون ساکت شدیم. همه زل زده بودیم به آینه. پدر ناصر شروع کرد به خوندن چیزایی که دیشب ناصر میخوند، به یه زبون قدیمی تر، ولی یه جور زمزمه های عجیب. صداش میلرزید، انگار که خودشم ترسیده بود. دیدم که یهو آینه بخار کرد. یه چیزی توش ظاهر شد، یه چیز نامشخص. انگار یه نفر اون طرف آینه ایستاده بود و داشت به همون نگاه میکرد. جلیل بریده بود. گفت آخه داریم چی میبینیم؟ این چیه دیگه؟ حمید و ناصرم فقط نفس میکشیدن، اما پدرش انگار چیزی دیده بود که انتظارشو نداشت. یه لبخند ریز زد. یه صدای ناله، یه صدای خسته، انگار کسی از توی عمق زمین داشت حرف میزد. گفت کی منو صدا زد؟ دیگه نتونستیم نفس بکشیم. نفس کشیدنمونم قطع کردیم. حمید خواست از جاش بلند شه که یه دفعه یه باد سرد زد توی صورتمون و تموم شمع خاموش شد. صدا دوباره اومد. گفت شما میخواستین من بیام؟ بعد یه چیزی توی تاریکی بلند شد. یه شکل، یه سایه، یه زن پیر با چشمای گل افتاده و صورتی کبود درست بالای قبر نشسته بود. گفت من اینجام. جلیل جیغ کشید و بلند شد که فرار کنه، اما قبل از اینکه بتونه فرار کنه یه چیزی محکم خورد توی گردنش و بعد با یک صدای بدی افتاد روی زمین. ما فقط نگاه کردیم. گردن جلیل از یه طرف خم شده بود. حمید جیغ کشید. ناصر فقط چشماشو گرفته بود و ناله میکرد. پدر ناصرم با وحشت عقب رفت، ولی قبل از اینکه بتونه کاری بکنه سایه پیرزن به سمتش چرخید. من دیگه نتونستم بمونم، فقط دویدم. همه دویدن. صدای جیغ هنوز توی سرم بود، ولی حتی یه بار دیگه هم پشتم و نگاه نکردم. وقتی رسیدم به در قبرستون نفس زنان بیرون پریدم و هر کدوممون یه طرف دویدیم. اون شب هیچ کس جرأت نکرده ببینه که چی به سر جلیل و پدر ناصر اومده، ولی فرداش جلیل توی خونشون پیدا شد. گردنش کامل شکسته بود. پدر ناصر ناپدید شده بود و ما دیگه هیچ وقت به اون قبرستون نرفتیم. توی خونه نشسته بودم که پدرم دوباره اومد بهم گفت جلیل مرد. یه لحظه انگار کل دنیا نابود شد. گفتم نه این امکان نداره. با عجله از خونه زدم بیرون و دویدم سمت خونه جلیل. دم در یه عالمه آدم جمع شده بودن. صدای گریه مادرش از توی خونه بلند شده بود. حمیدم اونجا بود. صورتش رنگش پریده بود، انگار خون توی بدنش خشک شده بود. به زور نفس کشید و آروم گفت گردنش شکسته بود محسن، درست همونطوری که
نگفت، ولی من میدونستم منظورش چیه. درست مثل همون لحظه‌ای که توی قبرستون افتاد روی زمین. چند ساعت بعد خبر دادن که پدر ناصر توی قبرستون دیدن و بعدش هم ناپدید شده. زنش که صبح بیدار شده بود دید رخت خوابش خالیه. هرچی دنبالش گشتن خبری ازش نبود، فقط یه چیز عجیب پیدا کرده بودن. بیلش توی قبرستون افتاده بود، درست کنار همون قبری که دیشب احضار روح کردیم. اون روز توی روستا فقط در مورد 2 چیز صحبت می شد: مرگ جلیل و ناپدید شدن پدر ناصر. هیچ کس نمیدونست چه اتفاقی افتاده، ولی من و حمید و ناصر میدونستیم. ما میدونستیم که چه اتفاقی افتاده. یه نفر، یه روح خبیث از اون دنیا برگشته بود. اون شب هر کاری کردم خوابم نمی برد. بدنم داغ بود، عرق سرد از پیشونی میریخت. چشامو که میبستم تو قبرستون بودم. صدای ناله، صدای گریه، صدای شکستن گردن و اون سایه‌ای که روی قبر نشسته بود. نیمه شب توی حالت بین خواب و بیداری حس کردم که یکی تو اتاقمه. نمیتونستم تکون بخورم، نفسم بند اومده بود. فقط میدونستم که یکی توی اتاقمه، درست کنار تختم. با هزار زحمت سرمو یکم چرخوندم و بعد دیدمش. یه پیرزن با موهای بلند و سفید کنار تختم واسطاده بود. صورتش معلوم نبود، ولی صدای نفس کشیدنشو میشنیدم. انگار که یه چیزی زیر لب میگفت، یه چیزی که برای من مفهومی نداشت. خواستم جیغ بزنم ولی نمیتونستم. شاید اگه جیغ میزدم پدر و مادرم میومدن و این پیرزن یه بلایی سرشون میآورد. پس همونجا خفه شدم. اون پیرزن آروم سرشو چرخوند و بهم نگاه کرد. با اون لحظه دنیا برام کابوس شده بود. یهو دیدم چشام بسته شد. صبح وقتی بیدار شدم توی جام خشکم زده بود. فهمیدم که خواب بوده. پتو هنوز روم بود. حس کردم که دیگه اون آدم قبلی نیستم. وقتی رفتم بیرون فهمیدم که ناصرم غیبش زده. مادرش میگفت شب تا دیر وقت توی اتاقش بوده، ولی صبح که درو باز کرده تختش خالی بود. هیچ کس نفهمید که چی به سرش اومد. فقط یه چیزی معلوم بود: از اون شبی که احضار روح کردیم دیگه هیچی مثل قبل نشد. ما نباید این کارو میکردیم، ما نباید اونو صدا میزدیم. ولی حالا دیگه چی؟ ناصر برمیگشت، پدر ناصر برمیگشت، یا جلیل زنده میشد. بعد از ناپدید شدن ناصر و پدرش روستا کاملا توی سکوت فرو رفت. سالها گذشت و هیچ کدوم از اونها برنگشتن. داستان امشبمون هم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. شمی که لرزید آینه ترک خورد، روح قبر سیاه ز وحشت مرد. برگشتم و دیدم در آن تیرگی، چشمی ز وحشت به سویم خم خورد. خدا یار و نگهدارتون.